خب لبه های مسیر مربوط به لوپمون هم اجازه بدین یه کنترلی بکنیم. اینجا حالا همونطور که میبینین این قسمت دایره توپور که مسیر اصلی بود که بعد روی کروتویدمون میومد و بعد دایره ها و در طرفین این مسیر اصلی لبه هایی رو سیستم در واقع پیدا کرده. تو این قسمت که در واقع همونطور که میبینیم باز اینجا روی این لبه تونسته نقطه پیدا کنه و البته ما میتونیم الان یه آن این قسمت مین ایدز رو خاموش کنیم و اون وقت لایش رو وقت میبینیم که در واقع این خط مربوط به لبه این لوپه و برای همین تونسته تو تمام این نقاط برامون لبه ها رو پیدا کنه. پس یکی از کارهایی که گفتیم بعد از اینکه در واقع تو اون قسمت اینم از رو روشن کنم توی قسمت ویدث فایندر تو این قسمت در واقع یکی از کارهایی که بعد از انجام این کار گفتیم حتما باید کاربر چک کنه این بحث در واقع شناسایی لبه هاست و یک کار خیلی مهم دیگه اینه که کاربر تو منوی تولز روی مورد روت اینترچنج دیزاین بره و توی قسمت سکشنز اینفورمیشن این پرسشنامه رو حالا سر فرصت مفصلا راجبش تو همین قسمت توضیح میدیم توی البته قسمت های بعد در واقع تو همین فیلم آموزشی که کاربر چی کار میتونه اینجا بکنه. مهمترین چیزی که کاربر باید بعد از قسمت ویدث فایندرز علاوه بر این نقاط و بحثی که روی نقاط شد توی انجام بده اینه که بیاد توی این پرسشنامه و ببینه که برای مسیرهای شماره در واقع هر کدوم از اون مسیرها تیپی رو که این قسمت روت تایپ تیپی رو که برنامه در واقع تشخیص داده و شناسایی کرده درسته. ببینیم به طور کلی ما توی این مسیرهای مربوط به اتوبانمون حالا این مسیر و مسیر بالایی اگه اینو محور فرض کنیم 1 2 3 تا لبه سمت راست و 3 تا لبه سمت چپ داریم. توی لوپمون یا حالا مسیرهای رمپی که ممکنه ترسیم بشه اگه این محور باشه تو هر طرف 2 لبه داریم. وقتی که 3 لبه داریم سیستم یا تیپ هایوی یا تیپ فریوی رو در واقع دیتکت میکنه تشخیص میده و زمانی که 2 لبه باشه تیپ رودوی. این معنیش اینه که ما میتونیم بیایم توی پرسشنامه سکشن اینفورمیشن اینجا میبینیم که الان مسیر شماره 11 تیپش هایویه، مسیر شماره 21 رو لود میکنیم اینم تیپش هایویه و مسیر شماره 1 لود میکنیم و میبینیم رودویه. توی این حالت یعنی کار ما درست انجام شده. اگر برای مثال ما وقتی که مسیر 1 رو که مربوط به این مسیر لوپه لود میکردیم و میدیدیم این هایوی هست این معنیش اینه که ما یه جایی اشتباه کردیم و نرم افزار توی یکی از طرفین چپ حالا یا راست این مسیر توی یه قسمتی 3 تا لبه تشخیص داده. پس در واقع یعنی به نوعی کارمون یه جا اشتباه بوده حالا یا توی ترسیم‌ها یا توی نامگذاری‌ها و همین مسئله باعث میشه ما تمامی محاسبات بعدی اشتباه خواهد بود. چون اگه شما اینجا فرض کنین رودوی هست و این سیستم هایوی اینو تشخیص بده خب محاسباتش مبنای هایوی میشه و در واقع آزاد راه بزرگ راه میشه و کار اشتباه میشه. خب بعد از بحث ویدث فایندر یکی دیگه از کارهایی که کاربر باید توی این بحث طراحی تقاطع در واقع کنترل کنه قسمت مربوط به هوریزونتال کربز یا قوس‌های افقیه. البته توی این پرسشنامه در واقع توی این پرسشنامه این اطلاعاتی هست مربوط به قوس‌های افقی هر کدوم از این مسیرها رمپ‌ها، لوپ‌ها، مسیرهای اصلی که بعد از برداشت طولی ارزی در طول هر مسیر این اطلاعات توی این پرسشنامه قرار میگیره. این پرسشنامه خیلی خیلی شبیه پرسشنامه‌ایه که توی همون نرم افزار CSDP در رابطه با قوس‌های افقی هست. تقریبا تمام پارامترهایی که تو اون نرم افزارها هست همینجا هم کاربر میتونه تعیین کنه. علتش اینه که به هر حال مقطع ارزی که توی این قسمت‌ها سیستم میخواد محاسبه کنه برای اینکه خط پروژه رو تو لبه ها منطبق کنه بین مسیر رمپ و لوپ و قسمت
مسیرهای اصلی به نوعی وابسته به این قوس‌های افقی است، چون مقادیر دور از روی این قوس‌ها حساب میشه و به همین دلیل در واقع مشخصاتی که توی اینجا به عنوان قوس‌های افقی هست باید مشخصات کاملا منطبق باشه، در واقع درستی باشه و منطبق باشه با اون سیستمی که بعداً قرار هست کاربرتون افزار CSTP مقاطع ارزیشو در بیاره. مسیر 11 و 21 ما که دو تا مسیر اصلیمون بود، حالا تو این مثال قوس نداشتن ولی قوس داشت همینجا میومد. ما میتونیم بریم سراغ مسیر شماره 1 و اینو اطلاعاتش رو لود کنیم. اول همونطور که می‌بینید آیکون‌های کنترل طراحی کنار اومدن که حالا اینو یه بحث دیگه‌ای هست توی فیلم آموزشی دیگه راجع بهش صحبت میشه. و خب سیستم این قوس‌ها رو چک میکنه و این پایین پیغام میده که در واقع horizontal arcs checked اوکی، یعنی که این اطلاعات قوس‌های افقی الان درسته و در واقع اوورلپ ندارن، مقادیر الان درست ست شده که در واقع ما اینجا هر چند تا قوسی که بوده برای این میتونیم روی این قسمت بریم. تعداد قوس‌ها هم خود سیستم مشخص کرده 3 تا قوس. منتها اگه دقت کنیم ما توی 2 تا از قوسامون یه علامت قرمز هست که این در واقع معنیش اینه که اگه ما حالا این کلید رو بزنیم، در واقع حالا من قبل از که به جزئیات این کلید بگم، من یک بار دیگه اینو به طور کلی بگم که در واقع یه بخشی از طراحی تقاطع این کنترل کردن این قوس پشتنامه قوس افقی و قوسایی که اینجا هست و اگه لازم هست باید یه تغییراتی روی این یا حالا روی فرضیات طراحی یا روی حتی این قوس‌ها داده بشه. ما البته الان تو مثالمون چون اینجا این سیستم برامون این پیغامو داده که در واقع حالت این کانسیستنسی نداریم، قوس‌ها اوورلپ نیستن، سازگاری دارن با هم دیگه و اینجا چک شده، اینا اوکی است. حالا من فقط توضیحاتی میدم راجع به این بحث قرمز بودن اینها. اگه این کلید رو شما الان بزنین، خب برنامه پیغامی که میده به این معنیه که برنامه استاندارد 415 و سرعت طرح 40 و ایمکس 6% که در واقع این مقادیر رو ما در حین تبدیل این پلیلاین به پلیلاینی با اسپیشال افکت روت، اگه خاطرتون باشه اینا اومده بود، به هر حال پیغامی که میده اینه که شعاع مینیمم 60 متره. که البته ما اینجا یه شعاع 45 گذاشته بودیم و یکم این مورد در مورد طول سرشکنه که حالا اینجا به عنوان طول کلتویی در نظر گرفته شده که اینجا مگه این پشت در واقع این کلید رو بزنیم باز به این ترتیب میگه که برای با توجه به آینامه 415 و سرعت 40 و دور مکسیمم 6% و اینکه دور خود اون قوس 6% بوده، required progression length یا حالا طول سرشکن لازم 31 متره که ما در اینجا 30 متر وارد شده. یکی این قوسمون این مشکل رو داره و یکم قوس سوم. در واقع اون قوس بزرگی که توی این سیستم قوس ESCTL ما دو تا قوس کوچیک داشتیم، یه قوس بزرگ. این قوس بزرگ که در واقع قوس دوم میشه، شعاع 70 این مسئله نداره، طولش هم همه بالاتر از 31، ولی قوس یکمون و قوس سه‌مون اینجا مشکل داره. در واقع یعنی با آینامه یه ذره منطبق نیست با توجه به سرعت 40. حالا البته میگم تو بحث کنترل طراحی تمام این آیکون ها و نحوه کار اینا رو توی فیلم آموزشی دیگه توضیح میدم خدمتتون. فقط نکته‌ای که هست اینه که شما اگه الان من با دستور کنترل او این آیکون رو بگیرم و در واقع شکل این آیکون رو به جای 40 آیکون سی رو انتخاب کنم و دوباره برم روی پرسشنامه horizontal curves و قوس شماره 1 رو لود کنم، همونطور که میبینید دیگه الان این باکس ها قرمز رنگ نیستن، چه برای قوس شماره 1 و چه برای قوس شماره 3. و در واقع اگه الان شما این کلیدم بزنید میبینید که این دفعه بر مبنای استاندارد 415 و سرعت طرح 30 کیلومتر در ساعت و ایمکس 6% شعاع مینیمم دیگه 35 متره و ما چون شعاعمون 40 بوده پس کارمون تو این زمینه درست بوده. این قسمت هم باز طول سرشکن حداقل 28 متره با توجه به آینامه 415. در واقع یعنی برنامه با توجه به همین شکل‌ها و در واقع آیکون‌های گرافیکی که ما اینجا میذاریم داره فرضیات طراحی رو از روی همین آیکون‌ها به دست میاره و با توجه به اونا سیستم در واقع برای ما یه سری اطلاعاتی رو حالا به صورت یا حالت هشدار میده یا اینکه اصلا سفیدن این باکس ها، یعنی همه چی درسته. پس ما میتونیم فرض کنیم مثلا این تقاطعی که الان به عنوان مثال کار میکردیم سرعت طرحمون 30 هست. مرحله دیگه که بعد از در واقع
کنترل قوس‌ها کاربر دیگه باید بیاد یک بار توی منوی تولز قسمت پراجکت لاینز و برای مسیرهای اصلی، یعنی در واقع این دو مسیر اتوبان، در واقع مسیر اصلی اتوبانمون توی پشتنامه پراجکت لاینز خط پروژهش که توی قسمت های قبل گفتیم کلید آنالیز پروفایل رو بزنه و سیو کنه و توی قسمت 20 در واقع مسیر 21 هم مجددا لود کنه و یه آنالیز پروفایل بزنه و حالا سیو و کلوز کنه. این در واقع برای اینه که این آنالیز پروفایل توی این قسمت برای این هست که برنامه تو تک تک این نقاط یک متری که برداشت شده بود در طول هر کدوم از این مسیرها ارتفاع خط پروژه رو با توجه به مشخصات خط پروژه که دادیم ارتفاع در واقع جاده رو به دست بیاره. البته خاطرتون باشه که ما چون تیپ بزرگراه کار کردیم عملا ما ارتفاع این قسمت و این قسمت، یعنی این مدین وسط نه، ولی ارتفاع این دو قسمت به عنوان ارتفاع پی ال رو توی تیپ هایوی در نظر داریم. یه مطلب دیگه هم اینه که توی نهایتا پرسشنامه سکشنز اینفورمیشن کاربر بره و برای هر کدوم از مسیرها کلید آنالیز سکشنز رو بزنه و سیو کنه. دوباره روی مسیر 21 لود آنالیز سکشنز سیو و مسیر شماره 1 لود آنالیز سکشنز سیو. این کار رو هم باید کاربر روی تمام مسیرها تو پرسشنامه سکشنز اینفورمیشن انجام بده که حالا روی این پرسشنامه تو قسمت های دیگه وقتی که بحث لبه ها رو مطرح کردیم روی این پرسشنامه دوباره برمیگردیم و یه توضیحات من راجع به این پرسشنامه خدمتتون خواهم داد.